یه پیمان یا معاهده پر از تناقض که بیش از نیم قرن مثل یه قفل بزرگ رو فناوری هستی دنیا افتاده. پیمان NPT. بمب اتم و انرژی هستی واژه‌ای ترسناکی هستند که سال‌هاست کشورها به دنبال راه‌هایی برای محدودیت تولید و بکارگیری اون هستند. با این حال فقط چند کشور هستند که به طور قانونی اجازه داشتن اونا رو دارن و بقیه رو مجبور کردن که حتی نزدیکش هم نشن. با من همراه باش تا با معاینه‌ای ساده ببینیم NPT چیه و پشت پرده هایی رو بشنویم که رسانه ها کمتر در موردش حرف زدن. تا آخر ویدیو بمون چون آخرش متوجه میشه که چطور این پیمان در این حال که بازدارنده است اما میتونه جرقه یک جنگ جهانی جدید رو بزنه. برای توضیح NPT باید برگردیم به سال 1945. هیروشیما و ناگازاکی دو شهری که در چند ثانیه با یه سلاح ناشناخته تو اون زمان تبدیل شدن به تلی از خاکستر. بیش از 200,000 نفر جان خودشون از دست دادن. دنیا با وحشتی تازه روبرو شد، وحشتی به نام بمب اتم. به جای اینکه کشورها این سلاح نابود کنن، یه رقابت دیوانه‌وار شروع شد و کشورها وارد مسابقه برای داشتن بمب اتم شدن. تو این مسیر شوروی در 1949، انگلیس در 1952، فرانسه در 1960 و چین در 1964 به دولت هسته‌ای تبدیل شدند و شروع کردن به انباشتن سلاح‌های هسته‌ای. در عرض چند سال امریکا و شوروی به اندازه‌ای سلاح داشتن که میتونستن چندین بار کل سیاره رو نابود کنن. و اینجا بود که جهان فهمید اگه یه قانون توافق جهانی نباشه این مسابقه مرگبار همه رو با خودش پایین میکشه. این ترس پایه‌ای شد برای شکلگیری یه پیمان جهانی به نام NPT. پیمان NPT سال 1968 امضا شد و از 1970 اجرایی شد. هدفش ساده به نظر میاد: جلوگیری از گسترش سلاح هسته‌ای و تشویق کشورهای عضو به خلق سلاح هسته‌ای و استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای. اما این معاهده یه نکته کلیدی داره: فقط 5 کشور اجازه داشتن بمب هسته‌ای رو داشته باشن: امریکا، روسیه، چین، بریتانیا و فرانسه. چرا؟ چون این کشورها قبل از سال 1967 اولین آزمایش هسته‌ای خودشون رو انجام داده بودن. یعنی اگه کشوری دیرتر از این تاریخ بمب بسازه رسما غیر قانونیه، ولی بمبای این 5 کشور قانونی شد. به زبان ساده تر NPT یه جور انحصار قانونی برای قدرت‌های هسته‌ای درست کرد. NPT بر پایه 3 ستون اصلی ساخته شد. ستون اولش عدم گسترش سلاح‌های هسته‌ای که میگه کشوری که عضو معاهده هستن نباید سلاح هسته‌ای تولید کنن یا بخرن. ستون دوم خلق سلاح هسته‌ای. این ستون میگه کشورایی هم که بمب هسته‌ای دارن باید به تدریج زرادخونه‌های خودشون رو کم کنن و در نهایت استفاده صلح‌آمیز. کشورهای عضو اجازه دارن انرژی هسته‌ای رو برای اهداف صلح‌آمیز مثل تولید برق یا تحقیقات پزشکی استفاده کنن. البته باید تحت نظارت آژانس بین‌المللی انرژی اتمی فعالیت کنن. این 3 ستون پایه نظم جهانی انرژی هسته‌ای شد. حالا ببینیم در عمل هر کدوم از این ستون‌ها با چه چالش‌ها و نقدهای بزرگی مواجه شدن. اولین چالش انحصار برای 5 کشور قدرتمنده و در این حال کشوری مثل هند، پاکستان و اسرائیل هیچ وقت عضو نشدن اما بمب هسته‌ای دارن. کره شمالی عضو شد اما بعدها بیرون اومد و سلاح ساخت. دومی که در مورد مسئله خلق سلاح واقعی باید بگم هیچ کدوم از این 5 کشور به طور جدی زرادخونه‌های خودشون رو خالی نکردن. شاید مدرن‌تر هم کردن. برای مثال امریکا و روسیه هنوز هر کدوم 1000 کلاهک دارن که بعضیشون قدرتی 50 برابر هیروشیما داره. و سوم بحث نظارت آژانس انرژی اتمی رو فعالیت هسته‌ای کشور است. کشوری غیر عضو، کشوری که از معاهده خارج شدن مثل کره شمالی به راحتی میتونن برنامه‌های هسته‌ای مخفی داشته باشن. همینا باعث شد خیلی به NPT به چشم یک توافق نابرابر نگاه کنن. منتقدان میگن NPT فقط به انحصار 5 کشور هسته‌ای مشروعیت داد
و جلوی کشورهای دیگر رو برای داشتن سلاح هسته‌ای گرفته. طرفداران میگن بدون این معاهده جهان امروز پر از بمب هسته‌ای بود و امنیت جهانی به خطر می‌افتاد. اما واقعیت اینه که بیش از 50 سال گذشته و هنوز خطر نابودی هسته‌ای دنیا رو تهدید میکنه. اگه یکی از ابرقدرت‌ها از این معاهده خارج بشه، احتمالاً دومینویی از خروج کشورها شروع میشه و جهان ممکنه وارد یک مسابقه تسلیحاتی جدید و بسیار خطرناک بشه. این معاهده مثل هر قرارداد بین‌المللی پر از پیچیدگی و تناقضه. نظر شما چیه؟ آیا این پیمان جلوی گسترش بمب هسته‌ای رو گرفته یا برای بعضیا VIP درست کرده؟ لطفاً تو کامنت ها نظرتو بنویس. نظارت بر اجرای NPT بر عهده آژانس بین‌المللی انرژی اتمیه که یکی از آژانس‌های تخصصی سازمان ملل متحد محسوب میشه. این آژانس سال 1957 با هدف تسهیل استفاده صلح‌آمیز از انرژی اتمی شروع به کار کرده و مقرش در وینه. ایران از جمله اولین کشورهایی بود که تو همین سالهای ابتدایی تأسیس عضو NPT شد. کمیسیون امور خارجه لایحه پیمان رو تایید کرد و تو دی ماه 1348 به تصویب مجلس شورای ملی و مجلس سنا رسید و به دولت ابلاغ شد. بعد از این بود که سازمان انرژی اتمی ایران در سال 1353 تأسیس شد. راستی اگه موضوع این ویدیو نظرتو جلب کرد، پیشنهاد میکنم ویدیوهای بعدی ما با موضوع مکانیسم مارشه و کاربردهای اورانیوم غنی شده رو حتما ببینید. اگه بیان ساده ویدیو رو دوست داشتید، لطفاً همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. دومین روزی که صلح و امنیت در سراسر جهان جاری و ساری باشه.